درود دوستان، همه ما نظامی و شاهکارش مثنوی هفت پیکر رو میشناسیم، اما چون به شعر و کمی پیچیده و فهمش هم سخته، شاید خیلیا بی خیال خوندن و لذت بردن از داستانهای محشرش میشن. پس در این ویدیو میخوام کل داستان هفت پیکر از تولد بهرام تا فرجام کارش رو با روایتی امروزی و خلاصه شده براتون تعریف کنم. لطفاً ما رو همراهی کنید. آغاز داستان. زمانی که بهرام دیده به دنیا گشود، پدرش یزدگرد که از پادشاهان ستمگر و بدنهاد بود، او را به دست نعمان حاکم حیره در یمن سپرد. نعمان او را از چشم خود گرامی تر داشت و در آغوش خود به تربیتش همت گماشت. وقتی که کودک 4 ساله شد، نعمان احساس کرد که باید در مکانی خوش آب و هوا قصری برای شاهزاده بنا کند تا کودک لطیف را در آن به خوبی بپرورد. بنابراین مطلب را با فرزندش منظر در میان گذاشت. منظر به اتفاق پدر به جستجوی مهندسی زبردست بود تا بالاخره فردی را به نام سمنار به آنها معرفی کردند که اهل روم بود و در مصر و شام قصرهایی بنا کرده بود که در نوع خود بی‌نظیر بودند. با وعده‌ای که به سنمار دادند، او علاقمند شد که چنان قصری بسازد که در دنیا نظیرش نباشد. هر گونه هنری داشت در آن به کار بست، به گونه‌ای که در شبانه روز به 3 رنگ در می آمد: رنگ‌های کبود، سپید و زرد. صبحگاهان به رنگ کبود می شد، هنگام برآمدن آفتاب به رنگ زرد و زمانی که ابر چادر خود را بر روی خورشید می کشید، رنگ آن قصر به سفیدی می گرایید. سنمار قصر را ساخت و بهتر از آن که از خود خواسته بودند کارش را به پایان رسانید. نام آن قصر را خوبرنق گذاشتند. ز آسمان برگذشت رونق او، خور به رونق شد از خوبرنق او. نعمان نوید نعمتی فراوان به مهندس داد. وقتی که سنمار شنید هدیه‌ای گران قیمت دریافت خواهد کرد، گفت اگر زانچه وعده دادم شاه، پیش از این شغل بودمی آگاه. نقش این کارگاه چینی کار، بهترک بستمی در این پرگار. بیشتر بردمی در اینجا رنج، تا به من شاه بیش دادی گنج. نعمان پرسید مگر از این بهتر هم توانی ساخت؟ گفت آری، این را از سنگ ساختم و اگر از یاقوت ساخته بودم مسلماً به 100 رنگ در می آمد. این قصر فقط 1 گنبد دارد و آن قصر دیگر با 7 گنبد سر به آسمان می کشید. ناگهان قیافه نعمان در هم شد و همه محبت‌ها و خوبی‌ها را در یک آن فراموش کرد، زیرا پادشاهان چون آتشند، فقط باید از دور آنان را نظاره کرد و اگر کسی به ایشان نزدیک شود هر آینه خواهد سوخت. آتش آنها مثل گلی است که در برابر باشد، اگر به آن نزدیک شوی چون خار در دست فرو می رود، یا همچون درخت انگور که اگر به آن نزدیک شوی به تو می پیچد و اگر 100 بار کمک و یاریش بنمایی بیخ و بن تو را به 100 خاری می کند. نعمان پیش خود گفت اگر او را نگه دارم و آن هدیه گرانبها را نثارش کنم، در جای دیگر قصری بهتر از این خواهد ساخت و این ترتیب شهرت ما از میان خواهد رفت. پس دستور داد او را از همان قصر بلند به زیر افکندند و نابودش ساختند. بیخبر بود از اوفتادن خیش، کان بنا برکشید 100 گز بیش. گر ز گور خودش خبر بودی، 1 بد است از 100 گز نیفزودی. روزی بهرام بر بام آن قصر چون بهشت به همراه نعمان به تماشای اطراف نشسته بود. نعمان به وزیرش که مردی مسیحی و دادگر بود روی کرد و گفت از این زیباتر چه می تواند باشد؟ پاسخ داد اگر نسبت به ایزد معرفت داشته باشی،
او از هر چیز که در ولایت توست خوشتر است. اگر به او آگاهی داشتی از این رنگ و بوی دل برمی داشتی. این سخن چون آتشی به جان نعمان زد و او را چنان منقلب کرد که هیچ چیز دیگر تا آن زمان اینگونه در او کارگر نیفتاده بود. به این ترتیب نعمان از قصر پایین آمده راه بیابان را در پیش گرفت و پشت پا به تمام مال و منال دنیوی زد. از آن پس چنان از نظرها مخفی شد که گویی کیخسروی زمانه خود گشت. منذر فرزند او خیلی ناراحت شد. هرچه بیشتر جست کمتر یافت و چون ناامید شد ناگزیر به زندگی ادامه داد. به جای پدر به تخت نشست و به عدل و دادگری پرداخت و به جای پدر به بهرام محبت بسیار کرد. او نیز پسری داشت نعمان نام که با بهرام در دامن یک دایه پرورش یافته و در یک مکتب درس خوانده بودند. تمام علوم زمانه را به بهرام آموختند. او در تیراندازی و شکار بی‌نظیر بود تا اینکه بهرام رفته رفته بزرگ شد. بهرام روزی به شکار رفت. متوجه شد که شیری بر گردن گورخری سوار شده و می‌خواهد او را بکشد. ناگهان بهرام هر دو را با یک تیر هدف قرار داد و در دم کشت. وقتی به شهر برگشتند و به قصر رفتند، منذر دستور داد عکس شیر و گور و تیراندازی بهرام را در خبرنق رسم کنند تا برای همیشه به یادگار بماند. کشتن بهرام اژدها را و یافتن گنج. بهرام روز دیگر شکار گوری را تعقیب کرد. حیوان به سرعت می دوید و بهرام نیز به دنبالش دوان بود تا اینکه گور به طرف غاری رفت. وقتی بهرام نزدیک غار رسید چشمش به اژدهایی کوه پیکر افتاد با دهانی باز. گویی می خواهد حیوان را ببلعد، چنان که بچه گور را نیز بلعیده بود. بهرام بدون اینکه فرصت را از دست بدهد تیری دو شاخ به طرف دو چشم او رها کرد و راه بینش او را برای همیشه بست. در یک چشم برهم زدن اژدها را درید. بانگی از او برخاست، شکمش را پاره کرد و بچه گور را در آن یافت. ناگهان متوجه شد که مادر به خاطر کینه‌ای که به اژدها داشته بهرام را به طرف غار راهنمایی کرده تا اژدها به دست او از بین برود. گورخر چون دید خطر رفع شده خود را به غار رسانید و با بهرام به مبارزه برخاست. گویی می‌خواست مطلب دیگری را به او بفهماند. در پیکاری که بین حیوان و بهرام در گرفت، بهرام متوجه شد گنجی در انتهای غار نهفته که تا کنون دست هیچ انسانی به آن نرسیده است. خسروانی نهاده چندین خم، چون پری روی بسته از مردم. شه چو بر قفل گنج یافت کلید، و اژدها را ز گنج خانه برید. آمد از تنگنای غار برون، گشت جویای راه و راهنمون. سپس بهرام از غار بیرون آمد و به لشکریان که در پی او بودند رسید و به آنها دستور داد با 300 شتر خمره های گنج را به قصر خبرنق ببرند. دیدن بهرام صورت 7 پیکر را در خبرنق. روزی بهرام ضمن گشت و گذار در قصر خبرنق متوجه حجره‌ای شد که در آن بسته بود. از محافظ خانه جویا شد و کلید را خواست تا در را باز کنند. پس از گشودن در خانه متوجه شد که نقش 7 پیکر از دختران شاهان 7 کشور را در آن نگاشته بودند که اسامی آنان بدین شهر بود. 7 پیکر در او نگاشته خوب، هر یکی زان به کشوری منسوب. دختر رای هند فورک نام، پیکری خوبتر ز ماه تمام. دخت خاقان به نام یغماناز، فتنه لعبتان چین و طراز. دخت خوارزمشاه نازپری، کش خرامی به سان کبک دری.
دخت سقلاب شاه نسرین نوش، ترک چینی تراز رومی پوش. دخت شاه مغرب آذریون، آفتابی چون ماه روز افزون. دختر قیصر همایون رای، هم همایون و هم به نام همای. دخت کسری ز نسل کیکاووس، درستی نام و خوب چون طاووس. این 7 پیکر چون حلقه‌ای اطراف نگینی گرانبها را احاطه کرده و با نگاه محبت آمیز خود در مقابل او پرستنده‌ای بیش نبودند. آنها چون پوست و این یکی چون مغز بود. گویا ستاره شناسان فلکی نام بهرام را بر سر این نگین نقش بسته و آن را در طالع بهرام دیده بودند. وقتی که بهرام این افسانه شنید در تعجب ماند و مهر و محبت آن دختران زیباروی در دلش جای گرفت، هرچند برای روز وصال دقیقه شماری می کرد و از این جهت ناراحت به نظر می رسید، در عین حال امیدواری او به زندگی 100 چندان شد. وقتی بهرام خانه را ترک می کرد به محافظ دستور داد در را محکم ببندد و هیچ کس جز خودش حق ورود به آن خانه را نداشته باشد، در غیر این صورت خونش مباح است. آگاهی بهرام از وفات پدر. چون یزدگرد پدر بهرام از وضع پسر آگاه شد و شرح حال پهلوانی او را به تفصیل شنید، بر چهرهش غمی نشست و مرگ خود را نزدیک دید، زیرا نمیخواست تاج و تخت را در دست دیگری ببیند. منذر شاه یمن چون خیلی به بهرام علاقه داشت، وقتی دید بهرام از جانب پدر مورد بیمهری قرار گرفته، او را بر ولایت خود حاکم کرد. بهرام نیز از ولایت پدر یادی نکرد و در همانجا دلخوش بود. زمان مرگ یزدگرد فرا رسید و او نیز تاج و تختی که از پدران به ارث برده بود رها کرد و به دنبال آنان شتافت. اطرافیان و وزیران جهت تعیین جانشین شورا گرفتند و گفتند گرچه بهرام از نژاد اوست، به دست تازیان تربیت شده و خوی آنها را گرفته، از این جهت نمی شود به او اعتماد کرد. از بس که مردم از یزدگرد ناراضی بودند، به بهانه‌های مختلف فرزندش را نیز از ولیعهدی محروم کردند و او را از مرگ پدر با خبر ننمودند. آنها بر این باور بودند که اگر چنین شاهی بر ما مسلط شود، تاج و تخت را به تازیان می دهد و چیزی جز رنج نصیب ما نمی شود. آنان به بهانه‌های مختلف خواستند او را بر تخت ننشانند، ولی خواست خدا چیز دیگر بود. آنان با مشورت یکدیگر پیری جهان دیده را به جای یزدگرد به تخت بنشاندند. از طرف دیگر بهرام از مرگ پدر آگاه شد و دانست که چرخ بازی دیگری آغاز کرده است. ابتدا در سوگ پدر نشست و آنچنان که شایسته بود مراسم سوگواری را برپا کرد. سپس تصمیم گرفت با کسانی که تاج و تخت او را غصب کردند به جنگ بپردازد و آنها را شکست دهد. پس به اتفاق نعمان پسر منذر لشکری در حدود 100,000 نفر ترتیب داد. لشکری بس عظیم از یمن به سوی تختگاه روانه شدند و خواستار تاج و تخت شدند. شاه غاصب که جای پدرش را گرفته بود از این موضوع آگاه شد و دانست که اژدهای دیگری دهن گشوده و میخواهد تخت را ببلعد. لطفاً افتخار همراهیت رو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله برای همیشه به ما بده. نامه شاه به بهرام. نامداران و موبدان وقتی چنین دیدند مجلس شورایی ترتیب دادند و نامه‌ای به بهرام نوشتند و به سوی او فرستادند. اول نامه را با نام خدا شروع کردند، خدایی که گمراهان را به فضل خود راهنمایی می کند. سپس در نامه چنین شرح و بسط دادند:
اگرچه من صاحب تاج و تخت هستم، چندان هم راضی نیستم، زیرا سلطنت مثل عسلی است که به زهر آلوده باشند و جایگاهی است که همیشه با خطر همراه است. این مقام را ایرانیان به زور به من قبولاندند و مرا به پاسداری مملکت گماشتند. من خود را شاه نمی نامم. تو خود مالک ملک دیگری هستی و زندگیت در آرامش و راحتی می گذرد. همان بهتر که به شکار و عیاشی و خوشگذرانی مشغول باشی و فکر تاج و تخت را از سر بدر کنی. ما هم به هر قدر که خواستی از لحاظ مادی به تو کمک می کنی. کمترین درد من این است که باید با کسی چون تو دست و پنجه نرم کنم. تو وارث ملک پدر هستی، اما از بس پدرت خامکاری کرد دیگر کسی تو را به شاهی قبول ندارد و هیچ کس از پدرت دل خوشی ندارد. او به قدری دستهایش به خون مظلومان آلوده است که کسی بر این نژاد آفرین نمیگوید و حاضر نیست در این شوره‌زار تخم بکارد. چون کسی تو را قبول ندارد بهتر است از همین جا برگردی و خود را به زحمت نیندازی. اگر بخواهی سماجت کنی گویی که بر آهن سرد میکوبی. فعلا من نایب تو هستم و هر وقت مردم از من سیر شدند بی ضرب شمشیر به حکومت خواهی رسید. پاسخ بهرام به ایرانیان. وقتی بهرام نامه را خواند مثل همیشه بر غضب خود پیروز شد و جوابی که در خور او بود نوشت بدین مضمون: آنچه کاتبان نوشته بودند همه را خواندم و آنچه از رأی و فکر بلند بود پسندیدم. اگرچه در مقابل من خاک و سیم یکسان است، آن ملکی که از پدران برایم مانده عیب است که به دست دیگران افتد و غریبه ها بر آن فرمان روایی کنند. اگر پدر بد کرد فرزند را به جای او نباید قصاص کرد. گر پدر دعوی خدایی کرد من خدا دوستم خرد پرورد. من به جرم نکرده معذورم که از بزهکاری پدر دورم. صبح روشن از شب ظلمانی متولد می شود. من ضامن پدر نیستم و در عقب پدر که چشم از جهان فرو بست نمیتوانم چیزی بگویم. اگر پیش از این در خواب غفلت بودم اکنون دیگر چه جای خواب است، زیرا بخت با من یار است. بعد از این دیگر گناهان گذشته را تکرار نمی کنم و به درگاه خدای متعال توبه می نمایم. سعی من بر این است که با عدالت رفتار کنم، با نیکان شما نیکی و با بدان با بدی و قهر رفتار می نمایم. چون سخن بهرام به اینجا رسید یکی از پیرترین موبدان از جای برخاست و گفت: ما به وجود تو افتخار می کنیم که چنین خردمند و خرد بخشی. هرچه گفتی چون نوری در قلب ما درخشید و ما به تو ایمان داریم که تو سزاوار پادشاهی هستی. ولی ما چون به عهد و سوگند خود وفاداریم و با شاه عهد بسته ایم که به او خیانت نکنیم، نمیدانیم تکلیف شرعی ما چیست و چگونه باید رفتار کنیم. بهرام وقتی این سخن را شنید گفت: حق با شماست. انسان عاقل به عهد خود وفادار است. من تاج شاه شما را چنان از سرش برمی دارم که خونی از کسی نریزد. این تاج و تخت وسیله‌ای بیش نیست، بلکه اصل و نژاد مهم است که تبار من به جمشید میرسد و این شاهی میراث من است. شما میخواهید دلیلی داشته باشید تا بتوانید عهد بسته را بگشایید. من رضای خاطر شما را فراهم میکنم. شرط من این است که صبحگاهان تاج شاهی را در میان دو شیر گرسنه قرار دهند. هر یک از ما 2 نفر که بتواند تاج را از آن میان بردارد با شیران دست و پنجه نرم کند و شجاعت خود را به اثبات رساند، تاج و تخت حق او باشد. چون موبدان شرط او را شنیدند هر یک دل بر مهر و محبت او نهادند و بر عقل و رأی او
آفرین گفتند. آنها نامه را گرفتند و راهی قصر شاه شدند. وقتی که شرایط را گفتند، شاه پیر و غاصب بیدرنگ تاج را از سر برداشت و از تخت به زیر آمد و گفت: از آن تاج و تختی که بخواهد مرا در هلاکت بیندازد و به کام شیر بفرستد بیزارم. بروید و تاج را به او بدهید که او جوان و وارث ملک است. من نیز به موقع در خدمت شاه خواهم بود و خدمتگزاری بیش نیستم. ناموران گفتند: ای شاه، ما با تو عهد بسته ایم و به راحتی تو را رها نخواهیم کرد. این شرط را بپذیر. از کجا معلوم که او بتواند دلیری کند و تاج را برباید؟ بر فرض محال هم اگر برنده شود شاه خواهد بود، ولی اگر به دست شیران گرفتار شود تاج و تخت از آن تو باقی خواهد ماند. پس این شرط به قوت خود باقی است. به این ترتیب شرط را پذیرفتند و از همه ناموران و دلیران نیز دعوت کردند که در وقت معین به تماشا بایستند. بهرام در آن وقت 22 سال بیشتر نداشت. او با حمله‌ای بر قاسا توانست تاج را از میان دو شیر بردارد. شیران خواستند حمله کنند، ولی او پیش دستی کرد و در یک چشم برهم زدن سر دو شیر را از تن جدا کرد. شیر با شیر در هم افکندند، گور بهرام گور می کندند. پنجشان پاره کرد و دندان خورد، سر و تاج از میان شیران برد. تاج بر سر نهاد و شد بر تخت، بختیاری چنان نماید بخت. هر که او را خدای یاور شد، بر همه دشمنی مظفر شد. برد او تاجش از میان دو شیر، روبهان را ز تخت کرد به زیر. عدل بهرام. بهرام خدای را سپاس گذاشت و از او کمک خواست و اعتراف کرد که تمام کامیابی‌هایش از اوست. سپس یاران را و همه مردم را به راستکاری دعوت کرد و گفت از خدای بترسید و راه کج نروید. وقتی خطبه تمام شد، هر کس شنید سجده کرد و شکر خدای را به جای آورد. بهرام شاه 1-2 ساعت بر تخت بود و بعد از آن به خلوتگاه رفت. همواره عدل می کرد و مواظب عدالت بود. در نتیجه خلق از او راضی و خدا خوشنود. اما مردمی که در نهایت راحتی و خوشی به سر می بردند، رفته رفته شکر یزدان را فراموش کردند و به عیش و عشرت و معصیت پرداختند. پس بنا به سنت الهی به عقوبت کفران نعمت گرفتار شدند و زندگی چهره کریه خود را به آنان نشان داد. خشکسالی و قحطی آغاز شد و چنان به مردم سخت گذشت که مانند ستوران گیاه می‌خوردند و با گوشت مردار خود را سیر می‌کردند. حال اسفناک مردم به گوش شاه رسید. شاه وقتی اوضاع را چنین دید، دستور داد در انبارها را بگشایند و هرچه در آنها بود به پای مردم بریزند. در طی 4 سال هرچه ذخیره داشت در این راه خرج کرد تا مردم توانستند راحتی از دست رفته را باز یابند. در این اوضاع فقط 1 نفر جان خود را از دست داد و شاه به سبب مرگ او خیلی افسرده گشت و با خدای خود این چنین راز و نیاز کرد. روی از آن رنج در خدای آورد، عذر تقصیر خود به جای آورد. گفت که ای رزق بخش جانوران، رزق بخشیدنت نه چون دگران. به یکی قدرت خدایی خیش، بیش را کم کنی و کم را بیش. من دیگر نمیتوانم تلاش کنم که حتی آهوی صحرا را سیر گردانم. تویی که به همه خلق روزی میدهی. اگر 1 نفر هلاک شد، خدایا این گناه را بر من ببخشای و عذر تقصیر مرا بپذیر. اگر من نسبت به او کوتاهی کردم،
باری از عالم غیب به بهرام مژده دادند که در این 4 سال همه نوع کمکی به مردم کردی و از آزمایش الهی سربلند بیرون آمدی. حال که حتی راضی نیستی 1 نفر هم از فقر مرده باشد، مطمئن باش که خداوند به خاطر ایثارت مرگ و نیستی را از خانوادت برداشته و این گذشت و ایثار را از تو پذیرفته است. بهتر از این چه میتواند باشد برای حاکمی که واقعا عادل باشد؟ چون بهرام این چنین رفتار کرده بود، زاد و ولد زیاد شد و مرگ و میر کم. به قدری خلق زیاد شد که از اصفهان تا ری تمام دشت و کوه تبدیل به خانه شد. نعمت بیش از نعمت خور بود. مردم باز در عیش و ناز فرو رفتند. همه سلاح‌ها را فروختند و به میخارگی و گردش و تفریح پرداختند. اگر کسی درویش بود از خزانه شاه به او کمک می شد. به این ترتیب بعد از قحط سالی همه به شادمانی پرداختند. بهرام و فتنه کنیز. روزی شاه هوس شکار کرد و با کنیزی که از زیبایی چون ماه بود به دشت رفت و به شکار گورخر پرداخت. از دور گورخری دید. به کنیزک گفت چگونه این حیوان را شکار کنم؟ کنیزک جواب داد اگر بتوانی سم و گوش او را با هم هدف تیر قرار دهی خوب است. او چنین کرد. ابتدا تیری به طرف گوش حیوان پرتاب کرد و چون حیوان خواست با سمش گوش را بخاراند، تیر دیگری به طرف او رها کرد و در آن واحد سم و گوش حیوان را هدف قرار داد و حیوان به زمین افتاد. در این هنگام شاه که منتظر تشویق کنیزک بود پرسید چگونه بود؟ کنیز فتنه نام پاسخ داد این که کار مهمی نیست، کار نیکو کردن از پر کردن است. گفت شه با کنیزک چینی دست بردم چگونه میبینی؟ گفت پر کرده شهریار این کار پر کرده کی بود دشوار. هرچه تعلیم کرده باشد مرد، گرچه دشوار شد بشاید کرد. شاه را این شنیده سخت آمد، تبر تیز بر درخت آمد. دل بدان ماه بی مدارا کرد، کینه خیش آشکارا کرد. گفت اگر مانمش ستیزگر است، ور کشم این حساب از آن بتر است. زن کشی کار شیرمردان نیست، که زن از جنس هم نبردان نیست. شاه از این سخن غضبناک شد. کنیزک را به دست سرهنگی سپرد که هر چند نژاده بود، چون گرگ سهمگین و چون شیر درنده بود. به او دستور داد که کنیز را بکشد و او را از شر این فتنه خلاصی یابد. سرهنگ کنیزک را به خانه برد و خواست او را بکشد. فتنه در حالی که اشک میریخت به سرهنگ چنین گفت دست خود را به خون من بیگناه آلوده نکن، زیرا من مونس خاص شهریار هستم و اگر مرا با عجله از بین ببری ممکن است شاه چند روز دیگر پشیمان شود. صلاح در این است که نزد شاه بروی و به دروغ بگویی کنیزک را کشتم. اگر آثار شادی در چهره او ظاهر شد می توانی بیایی و مرا بکشی و ریختن خون من حلالت باد. اما اگر چهره شاه را غمگین یافتی، هم تو از خشم شاه رسته‌ای و هم من از مرگ نجات یافتم. سرهنگ که فردی جهان دیده بود پیشنهاد کنیزک را پذیرفت و او را به دهی دور افتاده که ملک خودش بود برد و در قصری که در آن بنا کرده بود پنهان کرد. بعد از 1 هفته به شاه گفت که فتنه را کشتم. شاه غصه‌دار شد و از غم او اشک ریخت، ولی سرهنگ قلبش آرام گرفت و در عین حال هیچ نگفت.
6 سال از این قضیه گذشت و فتنه در نهایت راحتی با سرهنگ زندگی کرد و به هیچ وجه اسم شاه را مقابل کسی نبرد و هیچ کس هم از راز آن با خبر نشد. قصری که فتنه در آن میزیست خیلی بلند بود. از همان زمان که او وارد قصر شد، ماده گاوی باردار گوساله‌ای به دنیا آورد. فتنه آن گوساله نوزاد را روی گردن و دوش خود می‌گذاشت و از زیر خانه به بام قصر می‌برد. همه روزه آن غزال سیمندام برد گوساله را ز خانه به بام. تا به جایی رسید گوساله که یکی گاو گشت 6 ساله. همچنان آن بت گلندامش بردی از زیر خانه بر بامش. هیچ رنجش نیامدی زان بار، زان که خو کرده بود با آن کار. هرچه در گاو گوشت می افزود، قوت او زیاده تر می بود. بدین ترتیب بر اثر تمرین و تکرار زیاد در مدت 6 سال این کار برای او عادت شد. روزی فتنه با سرهنگ مشغول صحبت بود. 4 گوهر از گوشواره خود جدا کرد و به سرهنگ داد و گفت: این نقدها را به بازار ببر و بفروش و از پول آن انواع خوراکی ها و شیرینی ها و مشروب ها را برای یک مجلس شاهانه شایسته خریداری کن. سپس سعی کن شاه را ترغیب کنی که مهمانی را بپذیرد. اگر او به اینجا بیاید کار هر دوی ما سامان خواهد گرفت. سرهنگ وقتی به هدف فتنه آگاه شد، از پول خود مهمانی شاهانه‌ای ترتیب داد و وقتی که شاه به قصد شکار کردن آمد، او را به ده خود دعوت کرد. شاه که از مناظر دلکش آنجا لذت می برد، مهمانی را پذیرفت. وقتی ضمن صحبت از مناظر آنجا و قصر تعریف می کرد، سرهنگ گفت: از این شگفت‌انگیزتر شرح حال آن دختر زیباست با آن گاو. سپس کار او را توصیف کرد. اما شاه باور نکرد و گفت: تا من این موضوع را به چشم خود نبینم، هرگز چنین چیزی را نخواهم پذیرفت. وقتی شاه این عجیب را دید، با آن دختر که نقاب بر صورتش بود بحث کرد و در پاسخ دختر که پرسیده بود آیا در جهان فردی مثل او سراغ دارد که گاو را از بالای کوشک به پایین بیاورد، گفت: من می‌دانم که این کار دشوار را از زمان نوزادی او کرده ای، تا اکنون که به این اندازه شده است. شاه گفت: این نه زورمندی توست، بلکه تعلیم کرده ای ز نخست. فتنه با زرنگی خاصی بعد از دعا به جان شاه جواب داد. گفت: بر شه غرامتی است عظیم، گاو تعلیم و گور بی تعلیم. من که گاوی برآرم بر بام، جز به تعلیم بر نیارم نام. چه سبب چون زنی تو گوری خورد، نام تعلیم کس نباید برد. کنیزک با شناساندن خود برقع را از صورت کنار زد. شاه که متوجه اشتباه خود شد، اشک میریخت و عذر گذشته را میخواست. کنیزک با زبان گلایه گفت: غم جدایت چون کوه بر من سنگینی کرد و مرا از پا درآورد و هرچند امروز با دیدارت دوباره جان گرفتم. شاه سخن او را قطع کرد و گفت: اگر آن سرهنگ عاقلانه کار نمی کرد، امروز این گوهر دوباره به دستم نمی افتاد. بیدرنگ شکر خدای را به جای آورد، موبدان را حاضر کرد و آن فتنه را برای همیشه به نکاح خیش درآورد. اگه تا اینجا از داستان و انیمیشن ها خوشت اومده، لایک کن و برای داستان های جدید ما رو سابسکرایب داشته باش. لشکرکشی خاقان چین برای جنگ با بهرام.
چنان که پیش از این بیان شد، مردم بر اثر غرق شدن در نعمت مجدداً موقعیت خود را فراموش کردند. اسلحه خود را فروختند و به میگساری و خوشگذرانی پرداختند. بهرام نیز لاابالی‌وار زندگانی می‌گذرانید. همین امر باعث شد خاقان چین که همواره در کمین بود، فرصت را غنیمت شمرد و به مردم ایران حمله کند. مردم ایران نیز که از رفتار بهرام تا حدی ناراحت بودند و دیگر او را لایق حکومت نمی‌دانستند، به خاقان چین نامه نوشتند که اگر به ایران بیاید فرمان بردارش خواهند بود و یاریش خواهند کرد. در این هنگام خاقان چین قسمتی از سرزمین ایران را گرفته و پیشروی کرده بود، ولی وقتی فهمید که لشکریان ایران از بهرام دلخورند، به استراحت پرداخت و میگساری در کنار جوی را بر ادامه جنگ ترجیح داد. از سوی دیگر وقتی بهرام از حمله خاقان با خبر شد، مسئولیت جنگ را به یکی از نایبانش داد و خود از دیدگان پنهان شد و به شکار گورخر پرداخت. در این هنگام مردم به خاقان اطلاع دادند که ایران شاه ندارد. خاقان هم به خیال اینکه دیگر شاه ایران است، به خوشگذرانی ادامه داد و به جنگ اهمیتی نبخشید. غافل از اینکه بهرام به خصم خود نیرنگ زده و اعتمادی به لشکر نکرده است و خود با تعداد کمی از سواران که باقی مانده بودند بر دشمن شبیخون زد. چنان از خودش دلیری و رشادت نشان داد که از لشکریان دشمن کسی در میدان نماند. بهرام به لشکریان دستور حمله داد. همگی حمله کردند و از چپ و راست و قلب سپاه دشمن را شکست دادند. در این جنگ غنیمت زیادی نصیب آنها شد. از آن پس هر کس شرح این پیروزی را شنید به بهرام شاه آفرین گفت، زیرا سزاوار آفرین بود. بعد از فتح و پیروزی در جنگ، روزی بهرام بر تخت نشست. همه سپاهیان در پای تخت او صف کشیده بودند. شاه از موقعیت استفاده کرد. لشکریانش را خطاب کرد و گفت: ارتش و سپاه برای زمان صلح و جنگ است. اگر جز این باشد فرقی بین آدم و سنگ نیست. من که شما سپاهیان را از میان مردم برگزیدم، در کدام جنگ شما را دیدم؟ تا کنون کدام یک از شما برای من کشورگشایی کرده اید؟ شما لاف میزنید و ادعا می کنید که از نبیره ایرج و آرش کمانگیر یا گیو و رستم هستید و مانند شیر دشمن را خار و زبون می کنید. من در این جنگ رشادتی از شما ندیدم. از همه مهمترین که پنهانی و با ریشخند در گوشه و کنار پشت سر من گفته اید شاه به فکر خواب و مستی و میخارگی است. من میخاره هستم، ولی به گونه‌ای می جنگم که دشمن در مقابلم تاب مقاومت ندارد و می توانم با یک حمله تاج قیصر را به زیر پای آورم و اگر به خواب خرگوشی می روم بختم بیدار است و با همان خواب می توانم خواب را بر خاقان ببندم. وقتی سخنان شاه تمام شد، همه لشکریان زبان به اعتراف گشودند و در مقابلش به زمین افتادند. کانچه شه گفت با کمربندان، هست پیرایه خردمندان. همه را حرز جان و تن کردیم، حلقه گوش خیشتن کردیم. صفت بزم بهرام در زمستان و ساختن 7 گنبد. شاه چون از جنگ با دشمنان خسته شد و هر یک را سر جای خود نشاند، تصمیم گرفت اندکی نیز به فکر نشاط خود باشد. پس به یاد نقش 7 پیکر که در قصر خبرنق دیده بود و آن طالع که ستاره شناسان برای بهرام تعیین کرده بودند افتاد. لذا دختران 7 اقلیم را که پیش از این به توصیف آن پرداختیم، با فرستادن جواهرات زیاد و واسطه ها به نزد خود آورد و بدین وسیله از جوانی خود کام گرفت.
اولین روز زمستان فرا رسید. سرما به همه جا شبیخون زده بود و دیگر کسی را یارای بیرون رفتن از خانه نبود. در چنین فصلی که هر کس به دنبال پناهگاه گرمی می گردد تا از سرما بگریزد، در قصر خبرنق طبیعت 4 فصل حکم فرما بود. از بسی بوهای عطرآمیز معتدل گشته باد برفانگیز، میوه ها و شراب های چون نوش، مغز را خواب داده دل را هوش. قصری که نعمتها به تمامی در آن برای بهرام شاه گرد آمده بودند تا به وجود نازنینش بد نگذرد و او از میان همه نعمتها فقط میخارگی را برگزیده بود. در قصر با یاران گرد آمده فقط با باده گلگون و سماع وقت خود را می‌گذرانید. هر یک از یاران که سرش از باده گرم بود با گفتن نکته‌های ظریف و لطیفه‌های خندآور بر رونق مجلس می‌افزود. کسان دیگر نیز طبق عادت خود که میبایست به مدح و ستایش شاه بپردازند، هر چیزی را برای مدح گفتن بهانه می‌کردند. در میان همه مداحان و سخنگویان مهندسی به نام شیده وجود داشت. او یکی از شاگردان سنمار بود، همان که کاخ خبرنق را ساخت و به دست نعمان از قصر سرنگون شده بود. شیده در ساختن قصر خبرنق به استاد خود خیلی کمک کرده بود. هنگامی که سخن سخنوران تمام شد، شیده زمین را بوسید و اجازه خواست تا در مورد امر مهمی سخن بگوید. او گفت اگر شاه اجازه دهد، چون من از ستاره شناسی و کار اختران آگاهم، می توانم خانه عیش و نشاطی برای شاه بسازم که تا در آنجاست هیچ گونه گزندی به او نرسد. چون از اختران سپهر در طالع شاه 7 پیکر را دیدم. می توانم قصری بسازم که 7 گنبد داشته باشد، هر یک به رنگی و به نام 7 صنم شاه که از 7 اقلیم آمده اند، تا شاه هر روز که بخواهد با یکی از دختران به عیش و شادی مشغول شود. البته در هر یک از قصرها باید شاه و دختر لباسشان را به رنگ همان قصر پوشیده باشند. شاه پاسخ جالبی داد و گفت فرض کن چنین کاری کردم و بهترین قصرهای طلایی را ساختم. چون عاقبت کار بشر نیستیست و سرانجام به خاک خواهم خفت، پایان همه رنجها چه می شود؟ چرا باید برای قصری این همه زحمت کشید و رنج برد و به آن دل خوش کرد؟ خانه زرنگار آن است که آفریننده به انسان بدهد. اگر خانه‌ای بلند پایه و عالی بسازم که هر کس ببیند آفرینی بگوید و رضای آفریننده در آن نباشد، چه سود؟ سپس خاموش گشت، ولی در دلش آتش هوس چنان قصری زبانه می کشید، زیرا در کارنامه سنمار 7 پیکر را در 7 گنبد دیده بود و دور از چشم همه این عشق در دلش شعله‌ور بود و تمام وجودش را می سوزاند. انگار آنچه در طالعش دیده بودند میخواست به وقوع بپیوندد. از این رو چند روزی صبر کرد و با هیچ کس صحبت نکرد تا سرانجام پس از مطالعه بسیار شیده را به حضور پذیرفت و با او در مورد قصر سخن گفت. گنجی آماده کرد و او را آماده رنج نمود. شیده زمانی خجسته و مبارک را مطابق طالع ستارگان انتخاب کرد. شیده پس از 2 سال 7 گنبد را ساخت، آنچنان که در شأن شاه بود و الحق هنرنمایی کرده بود. شیده برخلاف سنمار به پاداش خود رسید. شاه در حقیقت زحمت استاد را در حق شاگرد جبران کرد و کار نعمان را تلافی نمود. قصری بود به مثابه 20 ستون در 7 ستون و 7 گنبد سر به فلک کشیده که طالع و رنگ هر یک از آنها با یکی از اختران تطبیق داده شده بود. گنبدی که در طالع کیوان بود
چون مشک سیاه رنگ و آنکه با ستاره مشتری ارتباط داشت به رنگ صندل بود. آنکه با اختر مریخ همراه بود رنگ سرخ داشت و آنکه از خورشید مایه گرفته بود به رنگ طلا و زرد رنگ بود. آنکه با زهره قرین بود سپید و آنکه از عطارد روزی می گرفت به رنگ پیروزه مزین شده بود. رنگ سبز نیز پیرایه گنبدی بود که با ماه نسبت داشت. برکشیده بر این 7 پیکر 7 گنبد به طبع 7 اختر. 7 کشور تمام در عهدش، دختر 7 شاه در مهدش. تمام وسایل هر گنبد از نمای خانه گرفته تا بستر خواب همگی به رنگ همان گنبد بود. مثلا شاه روز شنبه که باید در گنبد سیاه به سر می برد می بایست تمام جامه‌هایش نیز به رنگ سیاه باشد و آن دختر هم که سیاه پوش است با افسانه‌های مهرانگیز شاه را مهمانی کند و او را سرگرم نماید. روز بعد همچنین نوبت به رنگ دیگر می رسید تا روزهای هفته پایان می یافت و باز با شروع هفته این برنامه تکرار می شد. حالا که من اینجام تا برات قصه بگم، تو هم اینجا باش و با سابسکرایب و لایک و کامنت های قشنگت به ما انرژی بده. نشستن بهرام روز شنبه در گنبد سیاه و افسانه گفتن دختر شاه اقلیم اول، شهر مدهوشان. بهرام روز شنبه به سوی گنبد سیاه نزد بانوی هندی رفت. سلام کرد و تا شب در آنجا ماند و به نشاط گذرانید. وقت خواب فرا رسید. شاه از بانوی هندی خواست با گفتن افسانه شیرین و پندآموز او را خواب کند. آن زن سیاه پوش ابتدا شاه را ثنا گفت و آنچنان که شایسته بود دعا کرد. سپس حکایت را چنین شروع نمود. زن گفت: زمانی که خردسال بودم زنی زاهد و نیکو به خانه ما رفت آمد داشت و هر ماه به سراغ ما می آمد. این زن همیشه لباس حریر سیاهی به تن داشت. افراد خانواده وقتی بدون دلیل زن را همواره در چنین لباسی مشاهده کردند علتش را جویا شدند و اصرار کردند که اگر داستانی هست برای آنها بگوید. آن زن سرگذشت خود را چنین شروع کرد. گفت: من کنیز فلان پادشاه بودم و اگر اکنون به رحمت خدا رفته است من از او خوشنودم. خلاصه این که او پادشاه خوبی بود و همواره مهمانانی داشت که همه بر سر خوان او حاضر می شدند. او به هر مهمانی می رسید شرح حالش را می پرسید و هر کس هر گونه شگفتی دیده بود برای شاه بازگو می کرد. شاه مدتی از دیدگان ناپدید شد و هرچه گشتند او را پیدا نکردند و کوچکترین اطلاعی از او به دست نیامد. مدتی گذشت تا روزی ناگهان از عنایت بخت پیدا شد و بر تخت نشست. ناگهان روزی از عنایت بخت آمد آن تاجدار بر سر تخت. از قبا و کلاه و پیرهنش پای تا سر سیاه بود تنش. تا جهان داشت تیزهوشی کرد، بی مصیبت سیاه پوشی کرد. در سیاهی چو آب حیوان زیست، کس نگفتش که این سیاهی چیست. شبی به رسم دلسوزی و پرستاری نزد او رفتم و پرسیدم که قضیه چیست. دیدم از اختران سپهر گله دارد و می گفت: کاسمان بین چه ترک تازی کرد، با چمن خسروی چه بازی کرد. از سواد ارم برید مرا، در سواد قلم کشید مرا. دلداریش دادم و تقاضا نمودم که شرح حالش را آنچنان که رفته است بازگوید و مرا بیش از این در انتظار نگذارد. وقتی مرا محرم اسرار دید برایم داستان را تعریف کرد. شاه گفت: وقتی از میهمانان پذیرایی می کردم
مرد غریبی به مهمانی من آمد که همه جامش سیاه بود. مصرانه از او خواسته که شرح حالش را بگوید. گفت از این سخن درگذر که کسی از سیمرغ خبر ندهد. باز هم اصرار کردم. گفت هیچ کس نمیتواند به این راز پی ببرد جز کسی که خودش چون من سیاه پوش شود. من از شدت اصرار گریستم، به دامنش آویختم و باز التماس کردم، ولی در او کوچکترین اثری نکرد و چون شرمنده شد فقط در چند کلمه فهرستوار شرح داد و چنین گفت: در کشور چین شهری است به نام مدهوشان. در آن شهر مردمی زیباروی با بدنهای سفید چون سیم زندگی می کنند، ولی همه سیاه پوشند و هر کس آنجا برود مثل خودشان سیاه پوش می شود. بیشتر از این سخن نگفت و مرا رها کرد و رفت. من هم به ناچار همه جای شهر را جویا شدم، ولی از هر کس پرسیدم کسی چیزی نمی دانست. مجبور شدم مملکت را رها کنم. یکی از خویشان را به جای خود بر تخت نشاندم و عازم سفر به چین شدم و جواهرات زیادی با خود بردم تا اینکه آن شهر را یافتم. شهری دیدم چون بهشت. همه مردم آن زیباروی و سیاه جامه بودند. از هر کس از اهالی شهر جویا شدم، هیچ کس درباره حال این سیاه پوشان چیزی نگفت، تا اینکه به مرد قصابی برخورد کردم. در چهرش حاله‌ای از معصومیت یافتم. با او دوست شدم و هرچه پول و جواهر داشتم به رسم هدیه به پایش ریختم. او از محبت‌های بیش از حد من شرمنده شد و مرا به خانه‌اش دعوت کرد و به بهترین وجه پذیرایی نمود. در آخر تمام هدیه‌هایی که برایش برده بودم به همراه پیشکش‌های دیگر به من بازگرداند و گفت من به مال کم خودم قانعم. دلیلی ندارد که این همه پول را بدون رنج و زحمت از تو بپذیرم. باید علت این همه بذل و بخشش را بدانم. من جرأت نکردم آرزویم را بازگو نمایم، بنابراین بر آنچه قبلا داده بودم افزودم و تقدیمش کردم و هر چه داشتم در این راه صرف کردم. وقتی متوجه شد که من دست بردار نیستم، از من خواست هر آرزویی دارم بگویم، شاید که مرا رهنمون شود. دلم قوی شد و جرأت کردم که آرزویم را بازگویم. باز گفتم بدو حکایت خیش، قصه شاهی و ولایت خیش. سپس علت آمدنم به این شهر را تمام و کمال گفتم. مرد قصاب مثل گوسفندی که از دست گرگ فرار کند از من ناراحت شد و خجالت زده در گوشه‌ای نشست و گفت هرچند آنچه را پرسیدی شایسته پاسخ نیست، اما چون قول داده‌ام به تو خواهم گفت. شب هنگام که تاریکی همه جا را فرا گرفت، مرد قصاب دور از چشم مردم مرا روانه شهر کرد. از کوی و برزن گذشتیم تا به خرابه‌ای رسیدیم. مرد قصاب سبدی که به رسن بسته بود آهسته به نزدیک من آورد. گفت یک دم در این سبد بنشین، جلوه‌ای کن بر آسمان و زمین، تا بدانی که هر که خاموش است از چه معنی چنین سیاه پوش است. با توکل به خدا در سبد نشستم و در یک چشم برهم زدن سبد مثل مرغ به هوا رفت. میل بلندی بود که به آسمان می رسید. آن رسن به سر میل بسته شد و من میان آسمان و زمین معلق ماندم. هرچه فریاد و فغان کردم فایده‌ای نداشت. از آرزوی خود پشیمان شدم و دلم میخواست به خانه‌ام برگردم. ناچار تسلیم قضا و قدر شدم. پیوسته به یاد خدا بودم. از شدت ترس چشمهایم را بستم. ناگهان مرغی قوی هیکل روی میل قرار گرفت که از هیکل آن ترسیدم. نمیدانستم چه کنم. با توکل به خدا دستم را محکم به پای مرغ گرفتم. مرغ به هوا رفت و اوج گرفت و تا نیمه روز در پرواز بود و بعد از مدتی آهنگ نشستن کرد. در زمینی سبز و خرم
که زبان از وصف آن عاجز است فرود آمدم. پای مرغ را رها کردم و روی سبزه‌های چون حریر قرار گرفتم. تا شب در آن باغ همچون بهشت گشتم و از تمام نعمتهایش لذت بردم. اندکی خوابیدم و دوباره به قدم زدن پرداختم تا اینکه هوا تاریک شد. عده‌ای از حوری‌های بهشتی را دیدم که از دور پدیدار شدند. در دست آنها فرش‌هایی و روی سرشان تختی بود. فرش‌ها را گستردند و تخت را بر زمین گذاشتند. پس از مدتی زنی که گویا از زنان بهشتی بود چون خورشید عالمتاب پدیدار شد و همه جا را نورانی کرد و بر تخت نشست. پس از مدتی به کسی که محرم رازش بود گفت نامحرمی بین ماست، او را بیابید و به نزد من آورید. آنها گشتند و مرا پیدا کردند و دعوت کردند که به حلقه آنان درآیم. من که خواهان این کار بودم به آنها پیوستم. خواستم بنده‌وار در پایین مجلس بنشینم، ولی آن زن با اصرار مرا کنار خود نشاند و احترام کرد. بر سریر آی و پیش من بنشین، سازگار است ماه با پروین. گفتم ای بانوی فریشته خوی، با چو من بنده این چنین مگوی. تخت بلقیس جای دیوان نیست، مرد آن تخت جز سلیمان نیست. من که دیوی شدم بیابانی، چون کنم دعوی سلیمانی. گفت همه جا جای توست و تو باید حکمران باشی و باید راز نهان شدن مرا بدانی و آگاه شوی که چرا این اندازه مهربان هستم. گفت چون تو مهمان منی سرور من هستی و مهمان را باید عزیز و گرامی شمرد. چاره جز اطاعت نداشتم و بنده‌وار نشستم. آن بانوی چون ماه از من پذیرایی شایانی کرد و در نهایت محبت رفتار نمود. آنگاه نوبت به نواختن آهنگ نوازان رسید. ساقی می میداد و مجلس بزم و نشاط برپا بود. من که سخت فریفته محبت‌های آن بانو شده بودم از او پرسیدم نامت چیست؟ گفت من ترک نازنین اندام، نازنین ترکتاز دارم نام. گفتم از همدمی و همکیشی، نامها را به هم بود خویشی. ترکتاز است نامت این عجب است، ترکتازی مرا همین لقب است. خیز تا ترکتاز در تازیم، هندوان را در آتش اندازیم. من اصرار کردم که محبت را بر من تمام کرده و تمام شب در کنار من بماند، ولی او با مهر و محبت خاصی یکی از کنیزان خود را در اختیار من گذاشت تا شب هنگام در آغوش او به آرامش برسم. صبح هنگام وقتی که از خواب برخاستم و نماز خواندم و سپاس آن همه نعمت را به جای آوردم، به اطرافم نگاه کردم. دیدم اثری از یار ترکتازم نیست. همه ناپدید شده بودند. همچون گلی پژمرده شدم و به گوشه‌ای خزیدم تا اینکه شب شد و ستارگان در آسمان ظاهر شدند. نسیم ملایمی وزید و بوی مشک و عنبر آورد و از میان آن نسیم باز حوریان بهشتی ظاهر شدند و برنامه شب قبل تکرار شد. باز هم با نهایت محبت با من رفتار کرد. وقتی چنین دیدم دست و پای خود را گم کردم و نزدیک بود از حد عقل منحرف شوم که بانگ زد قانع باش و زیاده روی نکن که جای آن نیست. من به التماس افتادم و گفتم چاره من کن که طاقتم تمام شده. بیا و مرا به کام دل برسان و پس از آن اگر خواهی جان مرا بستان. در پاسخ من گفت امشب با کنیزی زیبا روی بساز و به همین وضع راضی باش. سپس افزود گر شبی زین خیال گردی دور، یابی از شمع جاودانی نور. چشمه ای را به قطره‌ای مفروش، کین همه نیش دارد آن همه نوش. در یک آرزو به خود در بند، همه ساله به خرمی میخند.
باغداری به ترک باغ مگوی، مرغ با توست شیر مرغ مجوی. کام دل هست و کامرانی هست، در خیانتگری چه آری دست. آن شب را با کنیز ترکتاز دیگری، به سر نمودم و خوش بودم و در آتش عشق آن زیباروی سوختم تا صبح شد. باز آن لعبتان رفتند و مرا تنها گذاشتند. خمارآلود روز را در انتظار شب سپری کردم. چون شب شد باز همان برنامه تکرار شد. 29 شب در این دلانگیزی، بود بازار من بدین تیزی. اول شب نظارگاهم نور، و آخر شب هم آشیانم حور. چون به 30 شب رسید وعده ما، شب جهان بر ستاره کرد سیاه. در شب 30 طاقتم طاق شده بود و او باز مرا نصیحت کرد. به او گفتم ای پری رو چاره من کن، که بیش از این طاقت ندارم و صبر محال است. در جوابم گفت به آرزوی خودت میرسی، ولی خیلی زودتر از موعد مقرر میخواهی برسی. اگر صبر کنی همه شب میتوانی در چنین بزمی به سر بری، ولی اگر اصرار کنی همین نعمت را نیز از دست خواهی داد. خورد سوگند کین خزینه تو راست، امشب امید و کام در فرداست. با شنیدن این سخن و دادن وعده فردا، صبر و قرار از من برفت و به ناگاه دست در حلقه کمر او انداختم و دامن او را به زور در بر گرفتم. ترکتاز با اصرار سعی در آرام نمودن من می کرد و من سخت در و مشتاقتر او را به تنگ می کشیدم. وقتی دید تاب مقاومت در برابر خواهش و دست درازی من ندارد، با صبوری آغوش گشود و به رسم مهمان نوازی مرا پذیرفت. گفت لحظه‌ای درنگ کن و چشم بر هم نه، تا خود بند از کمند رخت بگشایم و تو را به ناز و نیاز برسانم. گفت یک لحظه دیده را در بند، تا گشایم در خزینه قند. من به شیرینی بهانه او، دیده بربستم از خزانه او. چون یکی لحظه مهلتش دادم، گفت بگشای دیده، بگشادم. کردم آهنگ بر امید شکار، تا درآرم عروس را به کنار. چون که سوی عروس خود دیدم، خویشتن را در آن سبد دیدم. هیچ یک از یاران گرد من نبودند، مثل اینکه خوابی دیده باشم. چشمم را مالیدم و خود را در سبد یافتم و همان اژدها در کنارم بود. زیر سبد نگاه کردم، مرد قصاب را دیدم که به طرفم می آمد. آمد آن یار زان رواق بلند، سبدم را رواق گشاد ز بند. گفت اگر گفتمی تو را 100 سال، باورت نامدی حقیقت حال. رفتی و دیدی آنچه بود نهفت، این چنین قصه با که شاید گفت. من ستم دیده را به خاموشی، ناگزیر است از این سیه پوشی. پس از آن من که با چشم خود حقیقت ماجرا را دیده بودم، به قصاب گفتم رو پرند سیاه نزد من آر. رفت و آورد پیش من شب تار. در سر افکندم آن پرند سیاه، هم در آن شب بسیج کردم راه. سوی شهر خود آمدم دلتنگ، بر خود افکنده از سیاهی رنگ. من که شاه سیاه پوشانم، چون سیه ابر از آن خروشانم. کز چنان پخت آرزویی به کام، دور گشتم به آرزویی خام. بهرام وقتی قصه را شنید، بر بانوی هند آفرین ها گفت و با آرامش خاطر شب را به صبح رسانید.